درود عزیزان، من دیبا نوروز نژاد هستم. به کانال سکرت آف موویز خوش اومدین. این ویدیو متعلق به سریال شربت زغال‌لخت قسمت 100 ترکیه هستش. لطفاً برای مطلع شدن از ویدیوهای جدید کانال رو سابسکرایب و زنگوله رو هم روشن کنید. وقتی دفنه میخواد فاتح رو ببوسه، فاتح خودشو میکشه کنار و میگه چیکار میکنی؟ من یه زن زیبا و یه خانواده دوست داشتنی دارم. نمیتونم همچین کاری بکنم. فاتح وقتی در رو باز میکنه با دعا روبرو میشه و دعا وقتی که دفنه رو میبینه میگه خدا هر دوتون رو لعنت کنه. من اومده بودم اینجا شوهرم رو سورپرایز کنم. ببین با چه صحنه ای روبرو شدم. هرچی فاتح میخواد متقاعدش کنه که اتفاقی نیفتاده دعا قبول نمیکنه و سوار ماشینش میشه و به سمت خونه میره. توی مسیر یادش میفته که به مری گفته بوده فاتح رفته به جشن و مریم بهش گفته بوده تو چرا باهاش نرفتی؟ همش اینجا از اینکه توی خونه هستی ناراحتی میکنی. بعد الان به جشنی که دعوت شدی نرفتی. جمره رو بذار پیش من و یکم آرایش کن و برو پیش شوهرت. دعا هم از لوکیشنی که توی گوشی خودش و فاتح هستش رفته بوده به مهمونی. فاتح با ماشین دنبال ماشین دعا میکنه و بهش میگه بزن کنار، ولی دعا همچنان گوش نمیده. دفنه به فاتح زنگ میزنه و فاتح رد تماس میده. سلماز خانم توی ساحل گم شده و شماره‌ای که توی جیبش رو در میاره و به یه خانمی میگه به دخترم زنگ بزنی. اون خانم به آذرخش زنگ میزنه و میگه مادرتون پیش منه. تا زمانی که شما بیاین من پیشش میمونم. دعا و فاتح میان خونه و دعا بازم به حرفای فاتح گوش نمیده و میخواد چمدوناشو ببنده که ایشیل و مری میان توی اتاقشون و دعا میگه با چشمای خودم دیدم، چرا دروغ میگی؟ فاتح و دفنه توی دستشویی بودن. چند دقیقه در زدن ولی طول کشید تا در رو باز کنن. فاتح میگه من فقط رفته بودم کمکش کنم، دختر مست بود، تا دستشویی بردمش. دعا میگه فاتح مگه تو فرشته ای؟ به تو چه؟ گم شو برو. نیلای میاد و میگه من چیو باز از دست دادم؟ بازم فاتح به دعا خیانت میکنه؟ فاتح میگه دست از سرم بردار. دعا هم بهش میگه نیلای گم شو برو بیرون. ایشیل میاد دعا رو آروم میکنه و بهش میگه من اون دفنه رو نابود میکنم. احتمالاً چیزی بینشون وجود نداره. من حتی مطمئنم که سوء تفاهم شده. تو امشب استراحت کن، من فردا اصل قضیه رو میفهمم. وقتی ایشیل از اتاق دعا میاد بیرون، نورسما متوجه قضیه شده و به ایشیل میگه هر دوتون زنایی هستین که سعی کردین با مردای متأهل رابطه برقرار کنین. از این کارتونم شرم ندارین. ایشیل میگه من اینجا سعی دارم خانواده برادرت متلاشی نشه. بهم فشار نیارین. سر و صدا نکنین که عبدالله بیدار نشه. نیلای میخواد بره به دعا سر بزنه که نورسما دعواش میکنه. ایشیل میره با فاتح صحبت میکنه و فاتح میگه لطفاً تنها بذار. توی کارم دخالت نکن. خودم میتونم همه چی رو درست کنم. ایشیل میگه اگر میتونستی درست میکردی. فقط میگی من کاری نکردم. امکان نداره که دعا حرفای تو رو باور کنه. من حلش میکنم. بهم اعتماد کن. عمر و آذرخش میان به سمت سلماز خانم و از اون زن تشکر میکنن و سلماز خانم میگه به خدا من باز نرفتم. خودم از خونه بیرون نرفتم. آذرخش میگه میدونم مامان، یادت میاد که چی شد؟ سلماز خانم میگه وقتی به خودم اومدم دیدم لب دریا هستم. عمر از بیریل میپرسه و سلماز خانم یادش میاد که بیریل از اینکه سلماز خانم رو بندازه توی دریا منصرف شده و سلماز خانم بهش گفته بوده چرا با ما این کارو میکنی؟ از ما چی میخوای؟ الان آذرخش میاد و ما رو پیدا میکنه. تو بیماری، باید درمان بشی. بیریل میگه من بیمارم؟ تو بیمار هستی. شماها منو نادیده گرفتین. من تا نخوام کسی نمیتونه منو پیدا کنه. اونا دروغگو هستن. من سعی کردم بهشون دسترسی پیدا کنم. اول یه طوری وانمود کردن انگار دوستم دارن. برام دست زدن. بعدش ترکم کردن. مثل همه کسایی که توی زندگیم بودن. تا کسی نخواد نمیتونه منو پیدا کنه. دیگه باید تموم بشه و خودشو میندازه توی رودخونه. آذرخش سلماز خانم رو آروم میکنه و عمر میگه من به کلانتری زنگ میزنم و اونا هم هر کاری که لازم باشه انجام میدن. صبح ذوالفقار به نیلای میگه یکی از دوستای قدیمیم فوت شده و میخوام برم روستا تشییع جنازه. نیلای هم تمام اتفاقات دیشب رو براش تعریف میکنه و میگه ولی فصل جدید هم در حال بارگذاریه، از من گفتن بود. ایشیل و عبدالله خان دارن برای صبحونه آماده میشن که ایشیل به عبدالله خان میگه دیشب اینجا قوقا به پا شد ولی من اوضاع رو آروم کردم. بعدم به دفنه پیام میده که
حالت بهتر شد بهم خبر بده. میخوام همدیگر رو ببینیم. دیشب اوضاع خونه به هم ریخته بود. فاتح میره توی اتاق دعا که دوباره براش توضیح بده. دعا قبول نمیکنه و میگه دهن کثیفتو ببند و جون بچه‌مون رو قسم نخور. اگر اینجا موندم به خاطر این بود که مادر و مادر بزرگم رو ناراحت نکنم. آذرخش به مری زنگ میزنه و جریاناتی که اتفاق افتاده رو تعریف میکنه و میگه من نمیتونم دونه دونه به آدما توضیح بدم. مدیریت این قضیه با تو باشه. مری وقتی میاد سر صبحونه ایشیل بهش میگه عزیزم خوبی؟ ناراحت به نظر میای. مری جریانی که شنیده رو تعریف میکنه و همه از این که اون بلا سر سرماز خانم اومده ناراحت میشن و مصطفی میپرسه حال سرماز خانم خوبه؟ مری میگه آره همشون خوبن ولی آذرخش نمیخواد فعلا راجع به این قضايا صحبت کنه و نمیذاره که دعا به مادرش زنگ بزنه. مصطفی سر حیاط داد میزنه که اون چایی کهنه رو برای من بریز. فاتح میگه داداش چطوری بهتری؟ مصطفی میگه نمیتونم به اندازه تو خوب باشم. مرگ مادرمون رو فراموش کردی و چشم چرونی رو شروع کردی. مبارک باشه. عبدالله خان از نیلای متوجه میشه که ذوالفقار رفته روستا و ایشیل میگه من به اکیپ میگم که حیاط رو نظافت کنن. عزیزم نیازی به ذوالفقار نیست. نورسما میگه حالا که حرفش شد بگم دیگه در رابطه با من کاری نکن. اینو به فرازم گفتم. دفنه به ایشیل پیام میده که بعد از ورزش میرم کافه بیا حرف بزنیم. عبدالله خان فاتح رو میکشونه توی اتاق کار و بهش میگه این قیامتی که دیشب به پا شد چی بود؟ حالا چی میشه؟ باز زنت خونه رو ترک میکنه؟ فاتح میگه بابا نگران نباش اتفاقی نیفتاده من حلش میکنم. سویلای بستری شده و تلفنی با آذرخش صحبت میکنه. سلماز خانم میگه والا اگر این دختره نخواد بیاد خونمون من اعتراض نمیکنم. از کلانتری به عمر زنگ میزنن و عمر میگه همه فیلم‌ها و دوربینای مداربسته رو چک کردن. بیریل خودشو انداخته توی دریا و خودکشی کرده. جسدش توی سارابورنو پیدا شده. خبر اصلی رو نشنیدی آذرخش. اون زمانی که ما تصادف کردیم و یه ماشین به سمتمون اومد من مجبور شدم به سمت راست برونم. نگو اون ماشینی که از کنارمون رد شده شوهر بیریل بوده و توی اون تصادف کشته شده. بیریل 5 ماهه باردار بوده و وقتی که خبر فوت شوهرش رو میشنوه توی بیمارستان سقط جنین میکنه. حالا نمیدونم توی افکارش چی بوده که تو رو تعقیب کرده و ما رو پیدا کرده و میخواسته انتقام بگیره. سلماز خانم میگه ما آدمای احمقی هستیم که اصلا نفهمیدیم. آذرخش میگه خب ما اصلا شک نکرده بودیم. عمر میگه خب ما آدمای نرمالی هستیم. طرف مقابلمون رو همینطوری میبینیم دیگه. سلماز خانم میگه عمر جون من دیگه از اینکه باری روی دوش شما باشم خسته شدم. به خاطر من نتونستین سر خونه و زندگی خودتونم برین. حلالم کنین. عمر میگه همینطوری که آذرخش دخترتونه منم پسرتونم. البته اگر قبول کنین. این حرفا رو نزنین. من از وضعیت خودم راضی هستم. وقتی آذرخش میره عمر رو بدرقه کنه سلماز خانم پیش خودش میگه منم دیگه باید دست از سر این بچه ها بردارم. آسوده اخبار خودکشی بیریل رو توی فضای مجازی میبینه و به خاطر ضربه‌ای که به کارشون خورده و اینکه اون زن خودکشی کرده ناراحت میشه. گوکان دلداریش میده و آسوده میگه تو هم مثل پسر دومم شدی. همیشه ازم حمایت کردی. خیلی ممنونم. ولی میخوام بیشتر از این کنارم باشی. بیا شرکت و اونجا دیگه وارد عمل شو. بیشتر از این نمیخوام التماس فرازو بکنم. سوار یه قطاری شده و داره پیش میره. دعا به مادرش زنگ میزنه و حال احوال میکنن و از وضعیت مادرش میپرسه و آذرخش هم ازش میپرسه تو خونه چه خبره. دعا میگه اینجا هم همینطوریه. ایشیل هم به زودی با چهره واقعی مردای اونال آشنا میشه. آذرخش میگه چی شد؟ تو که اینجوری راجب فاتح حرف نمیزدی. از شوهرجون به مردای اونال تغییر جبهه دادی؟ دعا میگه نه همینطوری گفتم. فردا میام تو و مادر بزرگمو میبینم. نیلای و مری و نورسما دارن راجع به وضعیت دعا صحبت میکنن و نیلای میگه حالا دعا چی کار میکنه؟ نورسما میگه میخواد چی کار کنه؟ اگر میخواست بره میرفت. اونم همش مامانمو تحقیر میکرد ولی معلومه که میخواد قلم پاشو بشکنه و اینجا بمونه. نیلای میگه خب آبجی به تو هم خیانت شده. تو باید بیشتر درک کنی. نورسما میگه خب من از اون مرد طلاق گرفتم. وقتی توی آتن ازدواج کردن یا توی امارت زندگی میکردن فاتح مرد خوبی بود.
نذار دهنمو باز کنم. نیلای میگه بگو آبجی بگو. انگار این تو نیستی بلکه روح مامان پنبه با ما نشسته. دعا میاد به جمعشون اضافه میشه و متوجه میشه که داشتن پشتش حرف میزدن. نورسما از نیلای میپرسه مصطفی قرصاشو میخوره؟ نیلای میگه والا نمیدونم میخوره یا نمیخوره. نورسما بهش میپره مگه تو زنش نیستی؟ باید هواشو داشته باشی ببینی کی قرصاشو میخوره. ایشیل میاد پایین و یکم قربون صدقه بچه ها میره و میگه نورسما اگر شما بچه دار نشین من این کارو میکنم. نورسما میگه خواهر و برادری که قرار از تو بیاد سر دشمنمونم نیاد. ایشیل میگه والا جوون و خوشگل هستم. بابا جونتم که توی موضوع بچه دار شدن ماشالله داره. من دارم میرم به قولی که بهت دادم عمل کنم. میخوام به دفنه حالی کنم که دنیا دست کیه و از زندگیمون بیرونش کنم. دعا میگه من نمیخوام کسی از زندگیمون بره. میخوام بدونم واقعیت چیه. نورسما میگه تو هم از این همخوابه درخواست کمک میکنی؟ تو به فاتح اعتماد نداری؟ نیلای میگه والا من ترجیح میدم به جای اعتماد به فاتح از اتحادیه همخوابه ها درخواست کمک کنم. حق با دعاست. ایشل میگه ببینین به خاطر مردی که دوستش دارم این حرفاتون رو تحمل میکنم. وگرنه خیلی خوب میدونم اون کلمه همخوابه رو چجوری به خوردتون بدم. دعا تو به من اعتماد کن و کاری نکن. بعد از رفتن ایشیل نورسما به دعا میگه آفرین به تو. یه آتو هم دست این دادی. دوست پسر سابق ایشیل بهش زنگ میزنه و میگه تو منو اونجا وارد یک کاری کردی و کلی بدهی بالا آوردی. با بقیه هم به هم خیانت کردی. بعدش هم انگار نه انگار رو ولم کردی و فرار کردی. من هنوز دارم تقاص بدهیای تو رو پس میدم. الان شنیدم با یه مرد پولدار ازدواج کردی. منم فوری قلابم رو برداشتم و اومدم ببینم چی میتونم صید کنم. ایشیل میگه برو پی کارت لئو جون. من یه قرونم پول بهت نمیدم. تازه به اون زندگی به درد نخورتم رنگ بخشیدم. تو رو جاهایی بردم که محال بود راحت بدن. اگر بدهی بالا آوردی به خاطر حماقت خودته. اینقدر دروغگویی که اسم اصلان رو به لئو تغییر دادی. آذرخش به مادرش سر میزنه و میگه تو این مدتی که خوابه منم برم همون. زلماس خانم که خودش رو به خواب زده بوده بلند میشه و میگه قرار بچه دار بشن ولی من براش مثل یه بچه شدم. وسایلش رو جمع میکنه و ساکش رو میبنده و لباساش رو میپوشه و از در میره بیرون. فراز وقتی میاد تو اتاق مادرش از دیدن گوکان تعجب میکنه و آسوده میگه راستش بهتره بگم به خاطر تنبلیای تو خسته شدم. گوکان تنهاشون میذاره و فراز به مادرش میگه این رسما داره تو رو مامان صدا میکنه. آسوده میگه خب باید چیکار کنه؟ باباش فوت کرده. به جز ما کسی رو نداره. تازه توی یه خونه هم زندگی میکنیم. خب به هم احترام میذاره. فراز میگه بی خیال. پسره مثل ماهواره داره دورت میچرخه. درد تو کار نیست. تو میخوای همه کنارت باشن. زیر سایه تو زندگی کنن. آسوده میگه فکر کنیم که اینطوریه. مشکل تو چیه؟ فراز میگه مشکل اینه که بدون اینکه دلت بسوزه همه رو به بازی گرفتی. افرادی که به دردت نمیخورن و فوری هضم میکنی. نورسما رو کنار گذاشتی، دفنه رو کنار گذاشتی، حتی آذرخش خانم رو هم کنار گذاشتی. درباره پسر خودت فراز که دیگه چیزی نمیگم. آسوده میگه من زندگیمو با چنگ و دندون به دست آوردم. به افرادی که به سمتم میان یه شانس میدم. اگر نتونن از اون شانس به خوبی استفاده کنن، به راحتی حذفشون میکنم و برام مهم نیست. ایشیل میاد پیش دفنه و گوشیشو میذاره روی رکورد و میگه دیشب توی خونه ما قیامت به پا شد. تو چرا به یه مرد متأهل زنگ میزنی؟ بگو ببینم دیشب چی شد؟ دفنه میگه راستش هیچی نشد. من خیلی مست کرده بودم. رفتیم دستشویی فاتح بهم کمک کرد. یه لحظه خواستم ببوسمش اونم خودشو عقب کشید و گفت من زنمو دوست دارم. انگار حالا کسی گفته از زن جدا شو بیا منو بگیر. ایشیل میپرسه چیزی بینتون شد؟ دفنه میگه نه بابا هیچی نشد. بدتر از اونم داشتیم از توالت میامدیم بیرون که در رو باز کردیم و دعا ما رو دید و بعدش هم قیامت به پا شد. ایشیل رکورد رو قطع میکنه و به دفنه میگه دختر این خانواده دیوونه هستن. تو فکر کردی فاتح از اون پسراییه که باهاشون میگردی؟ اینجوری نیستش. اهمیت نده خودش ضرر میکنه. دفنه میگه نه بابا اصلا اهمیتی نمیدم. یه لحظه باهاش صمیمی شدم. آذرخش وقتی از همون میاد بیرون نامه مادرش رو میخونه که نوشته دختر خوشگلم تو رو خیلی خسته کردم.
با رضایت خودم به خونه سالمندان نزدیک خونمون میرم و دیگه نمیخوام سربار کسی بشم. میخوام تو آرامش بمیرم. آذرخش شروع میکنه به گریه کردن. سلماز خانم میاد به خونه سالمندان و میگه من میخوام اینجا زندگی کنم. مسئول اونجا اتاقا رو نشونش میده و میگه یه مدت زمان نیازه تا شما بیاین اینجا ولی زیاد طول نمیکشه. جا داریم ولی نوبت هم زیاده. یه نگاهی به محیط اطراف بندازین ببینین خوشتون میاد یا نه. یکی از خانمای اونجا میاد با سلماز خانم آشنا میشه و بهش میگه بیا با من بریم با آدمای دیگه آشنات کنم. فاتح میاد پیش عموش و جریاناتی که براشون اتفاق افتاده رو تعریف میکنه و یکم درد دل میکنه. آذرخش زنگ میزنه به عمر که بگه مادرش خونه رو ترک کرده. گایهان یه پسری به اسم بوبو رو پیش هالوک میاره و میگه این تهیه کننده آلبومای خیلی معروفی هستش. هالوک از نوع حرف زدن و تیپ پسر زیاد خوشش نمیاد ولی قرار میشه یه فیلم از سوتاب بگیرن و براش بفرستن که اونم کاراشو انجام بده. دوست سلماز خانم میارتش پیش یه خانومی به اسم کلثوم و با هم دیگه آشناشون میکنه. کلثوم خیلی ناراحت از اینکه موهاشو نتونسته رنگ کنه و براش گرون در میاد و به یه آقای اشاره میکنه و میگه اینجا کسای دیگه‌ای هم هستن که منو ببینن و خوشم نمیاد با این وضعیت باشم. عمر و آذرخش میان دنبال سلماز خانم و عمر میگه مگه میشه با یه یادداشت از خونه برین. سلماز خانم میگه ببینین بچه‌ها من به خاطر اتفاقاتی که افتاد خیلی وقت بود که توی ذهنم بود بیام اینجا. خودتونم که دیدین اومدم اینجا و با همه دوست شدم. هر روز یه اتفاق جدید میفته. من حالم اینجا بهتره. عمر میگه ببینین سلماز خانم من و آذرخش برای چیزای مشترک قلبمون میتپه. دوست نداریم شما رو بذاریم اینجا بمونی. جدا بودن خونه هامونم به عشقمون هیچ صدمه‌ای نمیزنه. آذرخش میگه مامان جون منم بچه‌تم بهت نیاز دارم. باید برگردی نمیتونم اینجا بذارم بمونی. سلماز خانم میگه پس به یه شرط برمیگردم. کلثوم خانم نتونسته موهاشو رنگ کنه. اول موهای اونو رنگ بذاریم تا خوشحال بشه بعد من برمیگردم. عمر میگه سلماز خانم نگران نباشین. من برای کلثوم خانم یه آرایشگر فردا میارم تا موهاشو رنگ بذاره. برای آقایونم همینطور آرایشگر میارم. آذرخش میگه برای دوستاتم هدیه میخریم و اگر مدیریت اینجا اجازه بده هر از گاهی هم برای دیدن دوستات میای. سلماز خانم راضی میشه که برگرده. نیلای میره با مصطفی یکم صحبت کنه و ازش میپرسه که قرصاتو میخوری یا نه. اونم میگه آره. وقتی که نیلای میخواد کنارش بخوابه میگه برو بیرون اینجا نمون. دوست پسر ایشیل بهش زنگ میزنه و میخواد باهاش قرار بذاره توی یه هتلی که نیلای از پشت در میشنوه و میره برای نورسما تعریف میکنه. نورسما میگه من یکی دو تا عکس میخوام ولی دست خودمو کثیف نمیکنم. منو ببین جلوی زبونتو بگیر. زنگ میزنه به فراز و ازش کمک میخواد که چند تا عکس از ایشیل گرفته بشه. فرازم میگه باشه شاهینو میفرستم میگیره کار راحتیه. لطفاً ویدیو رو لایک و تبلیغات رو کامل نگاه کنین. هالوک زنگ میزنه به سوتاپ و جریان تهیه کننده آلبوم رو براش تعریف میکنه و سوتاپ هم میگه قطع کن باید برم لباس مناسب بخرم. دو و مری یکم با هم درد دل میکنن و دو میگه یه حس بدی توی قلبم هست. نمیدونم به خاطر چیه شاید میترسم فاتح رو دوباره از دست بدم. از صبح 50 بار به موقعیتش نگاه کردم ببینم نکنه رفته باشه به باشگاه. این دختره از همون اولم به فاتح گیر داده بود. ببین فقط یک بار گفتم برو بعدش چه بلایی سرم اومد. مری سعی میکنه بهش دلداری بده و دو ازش میپرسه تو و مصطفی همدیگه رو دیدین با تو چجوری رفتار میکنه. مری میگه والا من الان حتی توی خلوتمونم میترسم حرفی بزنم. انشالله که حالش خوب بشه و همه چیزو فراموش کنه و تموم بشه بره. لئو یکم سر به سر ایشیل میذاره و بهش میگه من $100,000 میخوام. ایشیل میزنه زیر خنده و همون موقع هم دوست فراز عکسشونو میگیره. لئو میگه اگر این پولو ندی مجبور میشم برم با آقای داماد آشنا بشم و این فیلم‌ها رو بهش نشون بدم. از رابطه هایی که داشتیم یه کلیپ درست کردم. پولو بیار بده منم میرم هلند و بعدش هم دیگه منو نمیبینی. عکس‌ها برای نورسما فرستاده میشه. ایشیل کورای صدا کرده و بهش میگه این روزا قراره خیلی کارو برام بکنی. از دفنه شروع میکنیم. باید از اونالها دور نگهش داریم. از مغازه بیرونش کن. بهش بگو تعمیرات داریم. منم قانعش میکنم و
یه جا رو براش میگیریم. کورای میگه باشه، ولی ایشیل خانم قرار بود یه مبلغی رو برام ارسال کنی. ایشیل میگه فرار که نمی کنم کورایی، دقت کنی من با عبدالله اونال ازدواج کردم. نگران نباش، بهت قول دادم. چقدر کوتاه فکری، من میخوام تو رو پیش خودم بیارم. نورسما میاد به حیاط سفارش میکنه که برای شب غذاهای خوبی درست کنه. دفنه زنگ میزنه به ایشیل و میگه اینا سعی دارن منو از هتل بیرون کنن. بهم گفتن تعمیرات داریم و شاید مغازه ها رو بخوایم ببندیم. ایشیل میگه من خبر نداشتم. حتما کار دعاست. عزیزم به نظرم تو هم اصلا با اینا کلنجار نرو. من برات یه جای دیگر رو پیدا میکنم و به نظرم از اونجا برو. دفنه تشکر میکنه و میگه چقدر خوبه که تو هستی. خانواده اونال قبل از شام توی پذیرایی جمع شدن و ایشیل میگه من رفتم با دفنه حرف زدم و صداشو ضبط کردم. صدای ضبط شده دفنه رو برای همه میذاره و فاتح به دعا میگه فهمیدی که من دیگه الان گناهکار نیستم؟ دعا میگه ساکت شو. به تو چه که میری به کسی کمک کنی؟ عبدالله خان به ایشیل میگه زندگیم ببین با چه چیزایی کلنجار رفتی، خیلی ممنونم. فاتح هم از ایشیل تشکر میکنه و نورسما اصلا خوشش نمیاد و میگه بگذریم. این همه قهرمان بازی کافیه. سفره آماده است. بریم شام بخوریم. نیلای میره مصطفی رو برای شام صدا کنه و میگه بیا یه سورپرایز داریم. تازه فاتح هم به دعا خیانت نکرده. مصطفی میگه تو نباید به خاطر این الان ناراحت باشی. نیلای شروع میکنه به داد و بیداد کردن که چی از جونم میخوای؟ غذا آماده است. دلت میخواد بیاد، دلت نمیخواد نیا. خسته شدم دیگه. مصطفی میزنه زیر خنده. نیلای میاد سر میز و میگه من دیگه خسته شدم. اگر دیوونه است رسما اعلام کنین که بدونم وضعیت چیه. بابا هر چقدر به پسرتون محبت میکنم بیشتر بهم آسیب میزنه. کافیه دیگه، منم خسته شدم. عبدالله خان میگه دخترم این چه حرفیه؟ اون فقط که با تو مشکل نداره، با هممون مشکل داره. مصطفی میاد سر میز و فاتح حالشو میپرسه و مصطفی میگه خوبم ولی نه به خوبی شماها. داروها حالمو بهتر میکنه. فراز بهش میگه توی شرکت همه دلتنگتیم. مصطفی میگه وا تو شرکت هم میری دلتنگ منم شدی؟ عبدالله خان میگه فردا بیا تو هم با ما بریم شرکت. تا کی میخوای توی خونه بمونی؟ حوصلت سر میره. مصطفی میگه نه من فعلا حالم خوب نیست، نمیتونم بیام. ایشیل میگه شما هر شب اینجوری هستین؟ انگار توپ پینگ پونگ روی میزه و معلوم نیست چه موقع به کی میخوره. دعا میگه به مرور زمان عادت میکنی. فاتح میگه آره دعا متخصص شده توی این زمینه. نورسما میگه خب دیگه شاممونم تموم شد. یه دسر خوب سفارش دادم که بعدش خبر خوبو بگم. ایشیل میگه شکر این وقت شب که من عمرن نمیخورم. نورسما میگه نگران نباش عسلم. اشتهای تو کور میشه، نمیتونی بخوری. کایهان میخواد بره خونه سوتاب برای ضبط برنامه و لمان میگه من سرما خوردم و نمیام. بعد از خوردن دسر ایشیل میگه نکنه میخوای بهمون یه خبر خوب بدین، نکنه یه نوه دیگه هم میاد. نورسما میگه نه نوه نمیاد، امشب یکی از این خونه میره. ایشیل میگه پس دارین به خونتون برمیگردین؟ عیب نداره، من اتاق تو جمع نمی کنم، هر وقت خواستین بیاین، قدمتون روی چشم، مگه نه زندگی. دستشو میذاره روی دست عبدالله خان و عبدالله خان هم تایید میکنه. نورسما میگه تو اول اون دستای کثیفت رو از روی دستای بابام بکش. عبدالله خان میگه چی میگه نورسما؟ جریان چیه؟ نورسما میگه بابا زنت توی هتل با دوست پسر سابقش قرار میذاره. تو هم از این موضوع خبر داری بابا؟ ایشیل میزنه زیر خنده و نورسما عکس و نشون همه میده. عبدالله خان میزنه روی دست نورسما و به ایشیل میگه این چیه؟ ایشیل میگه باورم نمیشه. نورسما یکی رو انداختی دنبالم که ازم عکس بگیره؟ خب به هم میگفتی با هم میرفتیم. نورسما میگه تو چه زن پررو بی حیایی هستی. مصطفی میزنه زیر خنده و نیلای میگه وای باز مصطفی داره قهقهه میزنه. ایشیل میگه اینجا تنها کسی که باید قهقهه بزنه منم، چون اعصابم بدجوری خورد شد. عبدالله خان میگه ایشیل تو با این یارو دیدار میکنی؟ ایشیل میگه زندگی نمیدونم چجوری رابطه ها توی خانواده شما تموم میشه، ولی لئو که دشمنم نیست. ما تقریبا با هم بزرگ شدیم، با هم همکاری کردیم و جدا شدیم. برای کار کردن به استانبول اومده.
با آخرین جایی که من باهاش همکاری کردم صحبت کرده، بعدش هم به من زنگ زده. منم بهش کمک کردم. مگه چیه؟ دعا میگه به نظر منم نیازی نیست بزرگش کنی. بالاخره مخفیانه که دیدار نکردن. توی رستوران هتل رفتن صحبت کردن. مگه چی شده؟ فاتح میگه آبجی منظورم رو اشتباه برداشت نکن. ولی کار درستی نیست که اون عکسایی که مخفیانه گرفتی رو اینجا به همه نشون میدی. نیلای میگه بابا این قراره به دیدار با دوست پسر سابقش ادامه بده؟ عبدالله خان میگه تو توی کاری که بهت مربوط نیست دخالت نکن دخترم. در این باره هم نظر نده. معلومه که دیدار نمیکنه. تموم شد و رفت. نورسما میگه چی تموم شد و رفت؟ این زنه داره گولت میزنه. تو کور شدی بابا؟ مصطفی میزنه زیر خنده و میگه عاشق این وضعیتم. عبدالله خان میگه نورسما اگر دوباره دست به همچین کاری بزنی به مشکل میخوریم. تو چی میخوای؟ ایشیل میگه خب عزیزم مشخصی که چی میخواد. ولی من عصبانی نمیشم. اینو پای نادانی تو میذارم. فراز میگه زیاده روی نکن. عبدالله خان بهش میپره که تو دخالت نکن. نورسما الان سکوت کردم ولی دیگه خیلی داری زیاده روی میکنی. این کاری که کردی بی احترامی در حق منه. تو نمیتونی زنمو تعقیب کنی و بهش تهمت بزنی. ایشیل میگه اشکالی نداره زندگی. من عادت کردم. عبدالله خان میگه نه نباید عادت کنی. نمیخوام تو این خونه همچین مشکلی پیش بیاد. بذار تو آرامش زندگی کنیم. چوب لای چرخمون نذار. نورسما میگه واقعا برات متاسفم بابا و از سر میز میره و فرازم به دنبالش. وقتی میرن تو اتاقشون نورسما میگه این زنه بدجنسه، بدذاته. ولی بابام پیگیر این قضیه میشه. حالا ببین. فراز میگه نورسما بابات حتی عکسی که نشونش دادی رو هم نگاه نکرد. نورسما میگه فاتح و دعا رو هم سمت خودش کشونده. فراز میگه اگر اینجوری پیش بری تو این جنگ تنها میمونی. سوتاب داره آواز میخونه و کایهانم از زاویه‌های مختلف ازش فیلم میگیره. مهتا خان و عمر اومدن دیدن سلماز خانم و عمر میگه من همه چی رو هماهنگ کردم برای خونه سالمندان. نگران نباشی. ایشیل سعی میکنه دل عبدالله خان رو به دست بیاره و میگه از من دلخوری؟ عبدالله خان میگه نه دلخور نیستم ولی عادت ندارم سر سفره این همه با بچه هم یکی به دو کنم. ایشیل میگه درست میگی عزیزم ولی بچه هم باید به فکر آرامش خانواده باشن. آخه این چه کاریه که نورسما کرده؟ یه نفر رو انداخته دنبال من. اگه سکوت میکنم به خاطر توئه که ناراحت نشی. ولی تو ناراحت نباش. من باهاش کنار میام. دیدی که چقدر رابطمو با فاتح خوب کردم. عبدالله خان میگه آره از این بابت خیالم راحت شد. دعا میخواد برای خواب آماده بشه که فاتح میگه نه اینا رو در نیار. من یه سورپرایز برات آماده کردم. چون که تو نتونستی منو سورپرایز کنی حالا من امشب میخوام این کار رو انجام بدم و میریم بیرون و یکم آواز میخونیم و ترانه گوش میدیم و یه چیزی هم میخوریم و برمیگردیم. نیلای به مصطفی میگه قرصاتو خوردی؟ مصطفی میگه آره. برو آب تازه بیار تا من قرصامو بخورم. نیلای وقتی میره بیرون مصطفی قرصشو چال میکنه توی گلدون. نیلای به مادرش زنگ میزنه و یکم با هم صحبت میکنن و از وضعیتش گلایه میکنه و سوتاب میگه میام اونجا رو به آتیش میکشم تو هم نذار کسی کوچیکت کنه. مصطفی مریضه که مریضه. قرار میشه نیلای فردا بعد از اینکه رفت پیش دکتر مصطفی بره پیش مادرش. دو و فاتح میرن به یه کلابی و شروع میکنن به رقصیدن. دو میگه دیشب وقتی داشتم برمیگشتم گفتم کاشکی برم زیر ماشین ولی امشب اینجا هستم. ترسیدم از اینکه دوباره از دستت بدم. فاتح هم حرفایی از چت جی پی تی شنیده رو به دعا میگه و با هم میخندن. صبح سر میز صبحونه عبدالله خان از دعا حال مادر بزرگشو میپرسه و دعا میگه خوبه میخوایم امروز بریم با مری به هی سر بزنیم. ایشیل میگه من بیرون یه کمی کار دارم وگرنه باهاتون میامدم یه وقت دیگه میام و میبینمش. عبدالله خان میگه چی کار داری؟ ایشیل میگه رسیدگی به پوست و این چیزا چون که شماها فکر میکنین ما همین شکلی از توی رخت خواب میایم بیرون. مصطفی میگه نیلای ماشاءالله همون جوری که میره تو رخت خواب همون جوری هم میاد بیرون. نیلای میگه شاید به خاطر این باشه که فرصت رسیدگی به خودمو ندارم. فاتح میگه داداش بهتر نیست که با هم دیگه بریم شرکت؟ مصطفی میگه چرا انقدر بهم گیر میدین؟ دوست ندارم بیام.
نه اینکه حالا می اومدم شرکت برام خیلی هم ارزش قائل بودین؟ ایشیل از فراز میپرسه تو هم میری شرکت؟ فراز میگه رئیسمون نورسما اینجوری دستور داده. ایشیل میگه خیلی خوششانسی نورسما، قدرشو بدون، از دستش نده. نورسما بعد از رفتن ایشیل و پدرش میگه چاپلوسو ببینا. نیلای میگه به نظرم بهتره که کوتاه بیای آبجی. تو نمیتونی از پس این زنه بر بیای. سویلای برمیگرده به خونه آذرخش و سلماز خانم بهش میگه چند تا ظرف کیک درست کن که میخوام ببرم خونه سالمندان. لئو دوباره زنگ میزنه به ایشیل و ازش پول میخواد و ایشیل پیش خودش میگه چاره‌ای ندارم. میره سر جواهراتش و یکیشونو میاره بیرون که ببره بفروشه. مصطفی میاد توی اتاق آلف. مری خودشو میزنه به اون راه و مصطفی میگه حتی از سلام دادن هم میترسی؟ مری میگه نه بابا این چه حرفیه؟ مصطفی میگه نترس، گازت نمیگیرم، احساس میکنم ازم فرار میکنی. مری میگه نه اینطوری نیست، من میخوام بیشتر از این باعث به هم ریختگی جو خونه نشم. دعا میاد و به مری میگه آماده ای بریم؟ مصطفی چیزی شده؟ مصطفی میگه نه و میره بیرون. دعا به مری میگه کاریت که نداشتین دیوونه. ببین اگر باز مزاحمتی چیزی ایجاد کرد به فاتح میگیم. حق نداره آرامش تو به هم بزنه. نیلای به مصطفی میگه دارم میرم به مامانم سر بزنم و یه قهوه با هم بخوریم. بچه رو به آبجی حیات سپردم ولی تو هم بهش سر بزن. مصطفی میگه وقتی بچه به دنیا می آوردی دلت به من خوش بود که مواظبش باشم، مسئولیتشو گردن من ننداز. نیلای میگه باشه، مسئولیتشو گردن تو نمیندازم، اما به خاطر این روزا بعدن خیلی ازم عذرخواهی میکنی. عبدالله خان و آسوده تو شرکت همدیگه رو میبینن و یکم با هم صحبت میکنن و عبدالله خان از این گلایه میکنه که نورسما به فکر زندگی خودش نیست. آسوده وقتی میاد تو اتاقش به نورسما زنگ میزنه و میگه چطور عروس مادر شوهر با هم دیگه بریم یه قهوه بخوریم. من یه ساعت دیگه وقتم آزاده، کافه نزدیک شرکتمون. فراز میاد و متوجه میشه و میگه چی تو سرته؟ آسوده میگه والا میخوام تو رو از شر اون خلاص کنم. فراز میگه من اصلا نمیخوام گاردم و پایین بیارم اما اوضاع داغونه. یه میز ناهارخوری دارن، سر میز غذا نمیخورن که همدیگر رو میخورن و به هم چنگال میزنن. من اصلا به این جون نیش و کنایه ها و پاسکاری ها عادت ندارم. ولی نورسما هم افسرده است. آسوده میگه زن تو افسرده نیست، لوسه. نیلای میره با دکتر مصطفی صحبت میکنه و اونم میگه من گفته بودم که شوهرتون مثل سابقش نمیشه. الان مصطفی توی دوره انکاره. دیر یا زود با بچه ارتباط میگیره. دو مری میرن به سلماز خانم سر میزنن و اونجا متوجه قضیه خونه سالمندان میشن. ایشین جواهراتشو میاره جواهر فروشی و بهش میگن ما نمیخوایم همچین قطعی رو از دست بدیم. شما یکم استراحت کنین ما ببینیم چقدر ارزش داره. ایشیل به لئو پیام میده که نیم ساعت دیگه به لوکیشنی که میفرستم بیا و توی ماشین پولتو بگیر و برو. نیلای میره پیش مادرش و یکم با هم درد دل میکنن و کلیپای سوتاپو نگاه میکنه. ایشیل زنگ میزنه به یوسف که خبر بگیره ببینه عبدالله خان کجاست. توی دفتره یا نه، که یوسف بهش میگه قبلا هم بهتون گفته بودم که با خودشون تماس بگیرین. ایشیل با لئو قرار گذاشته و بهش میگه در برابر این پول باید فیلما رو پاک کنی. لئو میگه نگاه کن همش توی این پوش است، الان پاکش کردم. ایشیل میگه نه اینجوری نمیشه. من ازت یه فیلم میگیرم و تو هم میگی بابت تهدیدایی که کردی از من داری پول میگیری که بعداً نتونی کاری کنی. لئو هم کاری که ایشیل میگه رو انجام میده و پولو میگیره و میره. آسوده و نورسما توی کافه با هم قرار گذاشتن و آسوده بابت اتفاقاتی که افتاده به نورسما دلداری میده و میگه ولی تا زمانی که همتون توی یه خونه زندگی کنین نمیتونین زندگی خودتون رو داشته باشین. یه بچه هم لازمه. نورسما میگه پس اینطوریه فراز از شما کمک خواسته؟ من نمیخوام فعلا بچه دار بشم. آسوده میگه نه فراز همچین چیزی نخواسته. ولی تو هم 20 سالت نیست که نخوای به فکر همچین چیزی باشی. تا تصمیم بگیرین و درمان رو شروع کنین کلی طول میکشه تا بچه دار بشین. من میتونم یه دکتر بهت معرفی کنم. نورسما میگه پس اینطور من باید درمان بشم؟ میخواین زمان تخمک گذاریمو بهتون بگم؟ من نیازی به دکتر ندارم. یه فکری به حال خودم میکنم.
سبیلا یومت خان به همراه سلمات خانم و عمر آذرخش اومدن خونه سالمندان و یه تیم آرایشگر هم دارن موهای سالمندان رو رنگ میکنن. مدیر مؤسسه میاد و ازشون تشکر میکنه. ایشیل میره دفتر عبدالله خان و میگه جایی که خدمات پوستی میگرفتم این نزدیکا بود، اومدم سورپرایزت کنم. راستی انگار یوسف با من بدرفتاری میکنه. 2-3 بار ازش خواستم به هم بگه که تو توی دفتر هستی یا نه، ولی جوابمو نمیده. عبدالله خان میگه نه، یوسف اینجوری نیست. اون دست راستمه، شاید به خاطر اینکه چیز اشتباهی نگه اینجوری کرده. من باهاش حرف میزنم. یوسف رو صدا میکنه و بهش میگه از این به بعد هرچی ایشیل خانم پرسیدن جوابشونو میدی. نیلای میاد خونه و با مصطفی دعواش میشه سر اینکه مصطفی سر کار نمیره و همش توی خونه میخوابه. نیلای میگه اگر قراره تو اینجوری باشی منم دیوونه بشم و بچه رو میذاره روی تخت و میره. مصطفی داد و بیداد میکنه که بچه رو بردار برو، حیاتو صدا میکنه و بهش میگه این بچه رو از اینجا بردار. عمر برای سالمندا غذا سفارش داده و به سلماز خانومم میگه شما بهتره یه سخنرانی بکنی. سلماز خانوم شروع میکنه به حرف زدن و میگه من وقتی احساس درموندگی کردم خودمو اینجا پیدا کردم و دوستای خوبی مثل شما پیدا کردم. به نظرم لبخند خیلی واجب تر از قهوه هستش. پس هممون بخندیم. کراش کلثوم خانومم از جاش بلند میشه و از کلثوم خانوم تقاضای ازدواج میکنه. قبل از شام همه خانواده اونال توی پذیرایی جمع شدن که زنگ در زده میشه و نورسما میگه من برم در رو باز کنم، مهمون منه. دعا میگه کدوم دوست نورسما هستش؟ مصطفی میگه مگه نورسما دوستم داره؟ نورسما و لئو وارد میشن و ایشیل میگه خیر باشه نورسما. فاتح میگه این کیه؟ دعا میگه این لئوه، همونیه که تو عکس بود. نورسما میگه آره، لئویی که تو عکس بود دوست پسر سابق ایشیل. گرچه هنوز مخفیانه باهاش قرار میذاره. تازه پولای بابای من رو هم بهش میده. بگذریم. بقیهش رو لئو تو برامون تعریف کن. لئو میگه سلام به همتون. ایشیل بی‌ناموس‌ترین و غیر قابل اعتمادترین آدمیه که من توی زندگیم دیدم. البته بی‌عفتی‌هاش کلاً یه بحث دیگه است. در طول رابطمون بیشتر از 10 بار بهم خیانت کرد. همش هم با مردای متأهل و پیر بود. البته به خاطر پول. ایشیل میگه ببر صداتو. نورسما میگه حالا چی کار کنیم ایشیل؟ مصطفی میزنه زیر خنده. دوستان عزیزم اگر از این ویدیو خوشتون اومد لطفاً ویدیو رو لایک و برای دوستانتونم بفرستین و نظراتتون رو هم کامنت کنین. ممنون که تا آخر ویدیو همراه هم بودین. خدا نگهدارتون.